خب مامان، من دیگه میرم. خیلی دیرم شده. باشه دخترم، برو در پناه خدا. سر راتم این چای رو به بابات بده. بگیرش. دخترم بذار اینجا. خداحافظ. خداحافظ دخترم. صبح خیر مادر. صبح بخیر. دارین جایی میریم پسرم؟ ما یه دوستی داریم که یه کاری تو کراچی برام پیدا کرده. خواستم برم یه مصاحبه بدم، واسه همین دارم میرم کراچی. کراچی؟ انقدر دور پسرم، همینجا کاری برات پیدا میشد. بابا بالاخره باید کار پیدا کنم، حالا هر جا. فقط برام دعا کنین. چرا که نه پسرم. برای شما بچه هم دعا نکنم برای کی دعا کنم؟